یه دور روزانه شما روش داریم میری ما پیام دست بابا چرا الان بهتر شد این قشنگتر شد این بیشتر بهتر همش خونده 100 تومانه اونی که ما میخوایم دیدید فرده شده باید فقط 400 بعد اول یه سیگار بکشیم جراح سر شبنم من زیر بارونم و با نمیشه چتم باشی که بار من دورمون خلق میخوام
میشینم چون داره میگیری کوچه چون عطر تو روشه تو رو میذاره روچه داریم لباس چیزی اسپرسو گفتم یه اتکلون خوب برای زهرا بیاره. یه داره میدیم مرتب میگه یه داره بریم اون مرتب همه جا یه داره برو با هم یه داره بیاییم اون مرتب دیگه ماشین نرسیم برو میکشی اومده رو نه نگاه اینا هم دارن داشتم میومدن عزت نفسش کم مدلت بیار اینجا داداش شما چه قیمت هست؟ نه بریم شما پایین
چه برنامه مقرری؟ نه یونس مال کافه آره یکی به خوشگل نمیبینه Hilal! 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 میدونم باشه نقشه رایگان شده بفرمایید. دخترونه، پسرونه، خواهرای خسیسم، خواهرای پولدارم، شاهانی‌ها، شاهانی‌ها